سلام. امروز میخوایم با هم شیوه کوک کردن آسون و راحت عود رو یاد بگیریم. قبل از هر چیزی باید یک اپلیکیشن تیونر رو دانلود کنید. من از اپلیکیشن تیونر T1 استفاده میکنم که روی هر موبایلی میتونه نصب بشه. رایگان هست و خیلی تیونر دقیقی هست. ابتدا باید ببینیم که سیم‌های عود چطوری بسته شده. آیا به صورت دوری هست، یعنی سیم اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم، 6، 7، 8، 9، 10 و سیم آخر اینطوری بسته میشه. یعنی سیم 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 و 11 توی عود 11 سیمی. یا دو دو سل سل به سیستم قدیمی به شیوه عرب استایل. دو دو سل سل ره ره لا لا و سل بم و تک آخر. این ساز به اون سیستم بسته شده هیچ فرقی نمیکنه. در کیفیت صدادهی هیچ فرقی نمیکنه. هر کدوم رو شما بسته باشید، سیم ها رو دنبال کنید ببینید که توی کدوم گوشی، روی کدوم گوشی هر سیم بسته شده. با سیم اول شروع میکنیم. هر سیم یک فرکانس مخصوص به خودش رو باید داشته باشه. سیم اول حرف سی انگلیسی عدد 261 هرتز. موسیقی قدیم اینطوری حساب میشده که از لا میشمردن، در واقع از لا میخوندن نوت ها رو. برعکس ما که از دو میخونیم میگفتن لا، سی، دو، ره، می، فا، سل. A B C D E F G، یعنی A میشه نوت لا، B میشه نوت سی، حرف C انگلیسی میشه نوت دو، D انگلیسی میشه نوت ره، E میشه نوت می، F که یه راهنمای خوب هست همون فا و G نوت سل. پس هر کدوم از اینها رو روی تیونر دیدید باید بدونید که اینها اسامی نوت های موسیقی هست. A B C D E F G 7 نوت ما هست. من اولین نوت رو ببینید، حتما هم لازم نیست که با مضراب کوک کنید. من اولین نوت رو دارم به صدا در میارم، اولین سیم رو، و حرف لا رو نشون میده. حالا ما یا به این لا نگاه کنیم، به این A نگاه کنیم، یا به اون عدد هرتز. ببینید دو تا عدد داریم اون بالا، سمت چپ هرتز، سمت راست سنت. خب حالا ما با هرتز کار داریم. هرتز رو باید برسونیم به 261. عدد 261 الان برای من 220 هست، یعنی کمه. پس سیم شله، یعنی کمی باید سیم رو صفرتر کنم، بپیچونم به سمت صفرتر کردن سیم تا به عدد 261 برسونم. ببینید دقیق 261. حالا از یه راه دیگه هم میتونیم. پالس وسط تصویر رو نگاه کنید. پالس وسط تیونر رو میبینید افتاده رو لاین وسط. حالا کمی متمایل هست به سمت چپ. پالس رو میبینید. حالا میخوام دقیقاً پالس رو بیارم وسط، کمی باید سفتش کنم. حالا ببینید گذشت، یعنی رد کرد اون لاین وسط رو. دوباره یه ذره کمش میکنم، دقیقاً افتاد وسط و ما همین رو میخوایم. توی کوک کردن این بهترین کوکی هست که شما میتونید رو سیمتون بکنید که اون پالس بیفته رو لاین وسط دقیقاً. حالا یک عدد هم سمت راست بالا هست به اسم سنت. سنت باید هر چقدر میتونید نزدیک به صفر باشه. دیگه شما دارید میلیمتری کوک میکنید. اپسیلون صدا رو دارید به دقت کوک میکنید و رعایت میکنید. خب حالا در وهله اول شما یک بار تقریبی همه سیم ها رو باید کوک کنید. پس ما از این میگذریم. این دو، حالا میتونید بعد از دو جفتش رو کوک کنید. اون هم 261 باید باشه رو سیم اول. جفت سیم اول باید 261 باشه. میریم رو سیم دوم. سیم سل. سیم سل فرکانسش باید باشه 196 هرتز. ما با این گوشی کار داریم روی روی عرب استایل که اینطوری بسته شده. این میشه سل. اگه ساز شما دوری بسته شده باشه این میشه سل، ولی برای من اینه. میبینید اگه شل باشه عدد کم نشون میده، ولی هر یک ثانیه یک بار مضراب بزنید و این رو خیلی خیلی آهسته
شروع کنید به سفت کردن گوشی که اینطوری در واقع به این سمت سفت میشه دیگه. ولی این سفت کردن اینقدر باید آروم باشه که کسی متوجه نشه شما دارید گوشی رو میچرخونید. ببینید 196 و مهمتر از اون پالسی که میفته وسط اسکرین شما. الان عالیه. سیم دوم رو هم به همین سیستم کویک میکنم. الان 178 9 80 81 داره میره بالا. هر یک ثانیه یه دونه مضراب بزنید تا الان میبینید روی فا دیز بود، یعنی اف شارپ. وسط تصویر رو نگاه کنید نمیشه اف شارپ، اف دیز، فا دیز. این یعنی رو فا دیزی میخوام برسونیم به سول. ببینید فرکانس چطوری جابجا شد. ببینید و هرتز رو نگاه کنید 196. عالی. میبینید افتاد وسط. حالا وقتی با هم میزنید صدای تقریبا مطلوبی میده. میریم رو سیم ر برای من اینجاست. برای شما احتمالاً اگر دوری بسته شده باشه اینجاست، یعنی ر اول میشه این. برای من این. الان چقدر هست؟ 127 8. برای شما ممکن عدد دیگه نشون میده 146 ممیز 8. 146.8. خیلی دارم نزدیک میشم، پس آهسته میچرخونم تا برسم بهش. پالس وسط رو هم نگاه میکنم و میبینم که بله عالی. یه نکته رو باید در نظر بگیرید. فضایی که توش کوک میکنید باید بسیار خلوت و آروم باشه، یعنی صدای اضافه‌ای نباید توی اتاق شما باشه، چون که این در واقع تیونرها خیلی دتکتورهای قوی دارن و کوچکترین صدا رو میگیرن و اون فرکانسش رو نشون میدن که ممکنه که در واقع با صدای فرکانس ساز شما قاطی بشه و نتیجه اشتباهی به شما بده. ببینید که من بدون مضراب کوک میکنم. با مضراب هم میتونید کوک کنید ولی من راحت ترم اینطوری. ممکنه شما این تجربه رو بکنید ولی با مضراب راحت تر باشید. اون خیلی مهم نیست، در نتیجه کار ما خیلی تأثیری نداره. بعد از اینکه هر در واقع گوشی رو کوکش مطمئن شدیم، میتونید اینطوری فیکسش کنید. یعنی این گوشی های بالا، این 6 تا گوشی بالا رو بعد از اینکه هر کدوم رو کوک کردید کمی به پایین فشار بدیم به تو. این پایینی‌ها رو هم به بالا باید فشار بدیم که گوشی‌ها فیکس بشه، دوباره در واقع در نره. میگیم کوک در رفت یا کوک دوباره بر نگرده. میریم سراغ لا. پس ما 3 تا فرکانس تا الان داشتیم. 261 اعشارش هم باید نگاه کنید، 196 و 146. خب نوبت میرسه به سیم لا، جفت سیم لا که میشه سیم 1 2 3 4 5 6. سیم هفتم و هشتم ما باید 110 باشه. نگاه کنید. مهمترین چیزی که باید نگاه کنید هرتز هست. شماره هرتز اول به اون میگه که بله ما نزدیک 110 ایم و دقیق الان رو 110 وایسادیم. اگه کمی کمتر یا بیشتر بود خب با سفت و شل کردن در واقع گوشی، پیچوندن گوشی میرسیم به عدد مورد نظر. این درست. یه بار بعضی وقتا کافیه سیم رو به صدا در بیارید. میبینید با دنبال کردن تنین صدا راحت میتونید پیدا کنید که مورد نظر رو. عالی. و جفت با هم مطبوع و خوب صدا میده. میریم سراغ سول. پس یادتون باشه برای نوتلا باید A انگلیسی، حرف A نشون داده بشه با فرکانس 110. میریم سراغ سول. شماره فرکانس سول اولی رو که کوک کردیم و یادتونه، یعنی جفت سیم دوم 196 بود. 196 رو تقسیم بر 2 کنید، میرسیم به عدد، یعنی نصفش کنید، میرسیم به فرکانس درست و صحیح سول بم. میبینید اینا با هم خانواده‌اند. حالا عددش میشه 98.
G G2. تقریبا درسته. خب حالا سیم تک آخر که میشه برای ساز من عرب استایل بسته شده این هست و احتمالاً اگه برای ساز شما دوری بسته شده با این خوب کار دارید. پس من میرم سراغ سیم بیس خودم که اگر نوت دو رو لازم داشته باشم باید ببینید سرکلید چه دستگاهی هست، در واقع چه نوت هایی داریم. مثلا یه راهنمایی اینه اگر فادیس توی کار میبینید، یعنی توی علائم ترکیبی میبینید، احتمالاً باید ر باشه کوکتون. ولی حالا من جفتش رو بهتون یاد میدم. اگه دو باشه میشه 65 ممیز 4 یا 5. ببینید عالی. اگر ر باشه سفتش میکنیم به 73 و نیم میرسیم یا 73 ممیز 4. الان گذشته میبینید چقدر بیشتره، داریم کمش میکنیم تا برسیم به 73 ممیز این ر. پس بعد از اینکه تمامی سیم ها رو کوک کردیم یک بار از ابتدا چک کنید، چون معمولا وقتی از اینجا شروع میکنید به اینجا کوک میکنید، بعد از اینکه سیمای بمتون هم کوک کردین اینا یک مقدار خیلی کمی افت میکنه. نگاه کنید ببینید میبینید همشون افت کرده و یه بار یه اصلاح کوچیک میکنیم همه سیم هامونو. لا 110 ببینید نوع مضراب زدنم یا ناخون زدنم روی سیم‌ها چطوری هست. میتونید از این سیستم استفاده کنید. اینم بهتون بگم هیچ فرقی نمیکنه اینجا بزنید، اینجا مضراب بزنید، اینجا همش یک فرکانس به شما میده. من دستم اینجا راحته، احتمالاً برای شما همینطوری باشه. این اصلاح پایانی کوک ساز خیلی مهم هست، حتما انجامش بدید و کمی سعی کنید وسواس داشته باشید روی کوک سازتون. هم سول این هم نوت ر. میبینید تمام سیما تقریبا کمی کاهش پیدا کرد فرکانسشون، هرتزشون. خب این هم از ویدیوی آموزشی کوک کردن ساز عود. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. اگر فکر میکنید کسی از دوستانتون تازه عود رو شروع کرده و نیاز داره که کوک کنه و مشکل داره تو این قسمت، این رو براش بفرستید، این ویدیو رو، لینکش رو. و اگرم سوالی یا نظری یا پیشنهادی حتی داشتید راجع به کوک کردن ساز عود یا هر سوالی راجع به مقوله عود، توی کامنت ها توی کانال یوتیوب برای من بنویسید. متشکرم.